کباب آبدار این شکلی میشه. وقتی فشار میدیم میبینید این کباب آبدار و یه کباب خوشمزه است، اما در صورتی که کامل و خوب تمام قسمتاش پخته. کته‌ای هم که کنارشه. سلام عرض میکنم خدمت شما رفقای عزیز. یه خبر خوش بدم، استرالیا هوا خوب شد دیگه. امروز 29 درجه است. به هر حال فصل بهارم داره خودش رو نشون میده. فیلم‌های خیلی خوبی میخوام تو بیرون خونه براتون درست بکنم، اما حالا دستگرمی داریم، ما شروع میکنیم. امیدوارم که از فیلم اون غذا رژیمی خوشتون اومده باشه. من تا الان فکر میکنم 5 کیلو وزن کم کردم و رژیم دومم هم حتما فیلمشو میسازم و بهتون میگم. رژیم دوم یه مقداری کار سخت داره. بریم سراغ یه چنجه باحال، بهش میگن چنجه روستایی. اینو من تو روستاهای اطراف اردبیل یاد گرفتم و درست میکنن و یه چنجه متفاوت و خوشمزه. بریم سراغ مواد اولیش. برای 1 کیلو گوش 1.5 گوجه میخوایم. یه دونه هم باشه مشکلی نیستش. فلفل دلمه، 4 حب سیر و اینم برای آب لیموگیریه و یه دونه هم لیمو. خب خانمم میخنده من لیمو رو نیاوردم. بیایم سراغ گوشت. در مورد گوشت یه مطلبی بهتون بگم. گوشت رون گوسفنده. اینو من چیکارش کردم؟ داخلش پیاز ریختم و به مدت 2 روز گذاشتم تو فریزر مونده. بعد از فریزر گذاشتم طبقه پایین یخچال و یخش واز شده. این گوشت هم من بذارمش اینجا تا شما ببینید. میبینید هنوز یخه. چرا با این کار من گوشتم رو کاملا بیاتش میکنم؟ گوشت بیات میشه و آماده این چنجه میشه. میبینید گوشت رون استخونش رو جدا کردم انداختم اینجا. اینو با گوشت رون بزنید، نگران نباشید. این کارهایی که بهتون گفتم بکنید خراب نمیشه. حالا ممکنه سوال پیش بیاد نمک بزنیم. نه، بهش نمک نزنید، هیچی نزنید. فقط با پیاز میری تو فریزر 2 روز میمونه، درش میارید. اگرم رستوران دارید میتونید برای بیات کردنش این کار استفاده کنید. روغن زیتون داریم، پاپریکا پادر داریم. به اینم میگن میت تندرایزر. گوشت رو نرم میکنه، نرم کننده گوشت. 1 قاشق برای 1 کیلو ماست داریم، 1 قاشق پر. من خارج از ایران اونایی که زندگی میکنن گریک استایل عالیه بگیرن. یه دونه پیاز داریم، نمک دریایی به اندازه لازم، فلفل سیاه، فلفل سفید و پودر آویشن. حالا برای اینکه من موادم رو درست بکنم و کار خودم رو راحت بکنم بهتون میگم که چی کار میکنیم. تمام این مواد رو میریزیم و میریم برای ساییدنش. میت تندرایزر تقریبا برای هر 1 کیلو گوش، اونم گوشت رون، 1 قاشق چایخوری داشته باشید. بس. میت تندرایزر خیلی سخته تلفظش. خودش نمک داخلش داره، به خاطر همین نمک سعی کنید دقت بکنید وقتی که میزنید. اینم پاپریکا پادر، سویت شیرینه و طعم دودی هم داره، خیلی خوشمزهش میکنه. اینم 1 قاشق چایخوری برای 1 کیلوگرم. حالا کاری که میکنیم اینا رو میساویم، نه به اندازه زیاد، به همین اندازه. خب این آماده شد، خیلی ساده و راحت. حالا کاری که میکنم میام سیرمم له میکنم. این مواد ساختن بیسشه. حتی اگرم رستوران داشته باشید به همین شکل، اما تو مقیاس بیشتر درستش بکنید و خیلی هم عالی میشه. زمان مرینیت کردنش برای رستوران حداقل باید 5 ساعت تو مواد مرینیت باشه. حالا کسایی هم که تو خونه میخوان درست بکنن، به نظر من برای کباب همیشه برنامه ریزی کنید و 1 روز جلوتر موادتون رو آماده کنید. این تا این قسمت اینا آماده شد و روغن زیتونم بهش اضافه میکنم. اینم روغن زیتون و دوباره اینا رو شروع میکنم به هم زدن. خب این مواد، این روغن زیتون به موادمون یه مقداری چسبندگی میده که کامل خودش رو به گوشت بچسبونه. این از این میذارمش کنار و تقریبا این دیگه آماده است. این تا این مرحله گوشتمون رو میارم و اینم چاقو شف نایف یاکوزا
تو وبسایتمون هست. چاقو رادست و خوبیه، همه کار میتونید باش بکنید، هم برای گوشت، هم برای مرغ، برای خرد کردن سبزیجات، برای همه چیز میتونید استفاده کنید. گوشت من میبینید هنوز نیمه یخه، اما مطمئنم که بیات شده چون رنگ گوشتم تغییر کرده. حالا برای این چنجه باز بستگی به خودتون داره که گوشتتون رو به چه ابعادی میخواید خرد بکنید. چربی روشم نگیرید، از چربی روشم استفاده میکنیم برای خوشمزه تر شدنش. اینا رو هم به تیکه های 2 انگشتی به این شکل به این تیکه ها خردشون میکنیم. از هر طرف بگیری 2 انگشته میبینید. خب این از این. حالا من اینا رو خرد بکنم و خب بعد اینکه گوشتا رو خرد کردیم با بیفتک کوبم یه دونه میزنیم. چرا؟ برای اینکه پهن‌تر بشه، باز بشه. البته موقعی که پخته بشه دوباره جمع میشه که مواد مرینیت کاملا داخلش بره. خب این از این. پیازای قبلی رو من ریختم رفت چون دیگه نیازی به اون پیازا نداریم، نیاز به پیاز جدید داریم. این از این. این پیازم من 1 دقیقه خردش کنم. خب این پیازامون، پیازا رو هم همیشه یه مقداری با دست لهش کنید. اگه زمان کمی برای مرینیت کردن دارید یا یه مقداری میتونید بهش نمک بزنید که اسیدش را بیفته و کاملا داخل گوشت بره. حالا قبل هر کاری من چیکار میکنم؟ یه دونه گوشت بندازم این تو و کاملا داخل ظرفم تمیز کنم. این از این. حالا نکته ای که مهمه قبل هر چیزی حسابی ماساژ دادنشه. این ماساژ خیلی مهمه. این از این. این از مرحله ماساژ دادن و تو مرحله بعد آب لیمو، همین یه نصفه براش کافیه، زیادم ترش بشه کانسپت کارمون رو خراب میکنه. حالا کار دومی که قراره انجام بدم روی این اینه که گوجه فرنگی رو رنده بکنم. این گوجه فرنگی خودش اسید خیلی بالایی داره. خیلی هم میدونن گوجه فرنگی اگه رب درست کرده باشن متوجهن که چقدر اسیدش قویه. این گوجه فرنگی هم جزو چیزاییه که های اسیده و برای مرینیت کردن خیلی عالیه. روسیه‌یام استفاده میکنن. روسیه‌یام مهم نیست دیگه، نشون. روسیه‌یام استفاده میکنن گوجه فرنگی رو. اینم از گوجه فرنگی. حالا برای اینکه وقت فیلمو زیاد نگیرم، اینم از فلفل دلمه. فلفل دلمه هم یه تیکش رو میخوام من رنده بکنم و همین کفایت میکنه برامون. این از این. و کاری که مهمه من انجام بدم اینه که ماساژ حسابی بهش بدم، مطمئن بشم که تو تمام قسمت ها رفته. این چنجر اگه درست بکنید عاشقش میشید. اولین باری که من خودم خوردم واقعا برام تعجب برانگیز بود که چقدر خوشمزه و خوش طعمه. دیگه پختنش هم 1 دقیقه است دیگه، خداحافظی میکنیم. این از این. و تو مرحله آخر بهش پیازا رو اضافه میکنیم. حالا من اینو 2-3 دقیقه دیگه ماساژ میدم و میذارم به مدت 4 ساعت بمونه. خب اومدیم برای سیخ گرفتن کبابامون. من سعی کردم که 3 و 8 که برای هر سیخ بذارم. حالا بستگی به کلمه خودتون داره. اما در رابطه با گوشت اینجا رو نگاه کنید. ببینید گوشت عیناً پنبه شد و میبینید به راحتی واز میشه. این گوشت تو دهن آب میشه. حالا فکر نکنید که کار اون تندرایزره، نه، کار سیر و پیاز و همین که شب مونده یخ زده دوباره از تو یخ در آوردیمش و اینکه این کارا یعنی یه پروسه است، باعث شد که به اون چیز دلخواهی که میخوایم برسیم. بس لطفاً نکاتش رو کاملا رعایت بکنید. حتی اگه میت تندرایزر هم نداشتید نزنید.
من همیشه تو کبابام پیشنهاد میکنم که این کارو نکنی، اما گاهی اوقات که میخوام زود مرینیت کنم و کبابش کنم خب مجبورم که استفاده بکنم. خب این از این گوجه فرنگی تو گوشت بیداد میکنه، حتما ازش استفاده بکنید. حالا اینم از سیخ‌های کاملمون دیگه. حالا میرم برای کباب کردنش. زغال گذاشتم، اونقدر اعتراض کردی چرا منقل گازی استفاده میکنی، رو زغال گذاشتم و کبابش کنم و با خودتون خداحافظی. خب تنها مسئله ای که برای پختن این غذا، این کباب باید رعایت بکنید اینه که حرارتتون حرارت ملایم رو به بالا باشه، یعنی زغالتون بعد اینکه سرخ شد اجازه بدید خاکستر روش بشینه و آماده پختن بشه. لطفاً بادشم به هیچ عنوان نزنید. این کبابم باید آبدار سرو بشه. اینایی هم که میبینید برشته شده چربیاییه که من از روش نگرفتم. چربیاش هم نگیرید اگه گوشت رون کباب میکنید. به هر حال از نوع اینگریدین میشه متوجه شد که بذار من اینور تو سایه وایسم. از نوع اینگریدین میشه متوجه شد که اون کباب چه طعمی میگیره، چه مزه‌ای میگیره و کباب خوبی است یا نه. این کباب جزو کبابای نامبر وانه، جزو کبابایی هست که نامبر وانه و کبابایی که درست بکنید خوشتون میاد. غذا باید طعم خوب داشته باشه، باقیش ادا اطفاره. باید یه سری چیزا رو از فرهنگ غذاییمون حذف بکنیم و یه سری چیزا رو اضافه بکنیم. آقا دمتون گرم، دوستتون دارم. فیلمامون رو اشتراک گذاری کنید، کمک کنید بشیم 200,000 تا دیگه، ما خیالمون راحت شه. لینک خرید چاقوهارم براتون پایین تو دیسکریپشن میذارم. عکس کباباتون رو تو اینستاگرام برام بفرستید. دوستتون دارم و